گفتگوهای کوتاه هنر ظریفی است و تسلط بر اون میتونه شما رو از فردی فراموش شدنی به گل مجلس تبدیل کنه. این کار به این معنی نیست که شما پرحرف‌ترین فرد در اتاق باشید، بلکه به این معنیه که باعث بشید دیگران احساس کنن دیده و شنیده میشن. کلید گپ و گفت‌های کوتاه در انتخاب کلمات شما نهفته است. فقط چند عبارت ساده میتونه شما رو از یه غریبه ناشی به یه فرد خودی دوست داشتنی تبدیل کنه. بحث بر سر دستکاری و به کار بردن تکنیک نیست، بلکه در مورد اینه که مردم با شما احساس راحتی کنن و ارتباط واقعی تری بینتون برقرار بشه. در ادامه 10 عبارت عالی رو بهتون میگم که بهتون کمک میکنه در هر جمعی بدرخشید و فوری شما رو دوست داشتنی تر میکنه. اینها فقط کلمه نیستن، بلکه ابزاری برای ایجاد پل ارتباطی و تقویت دوستی ها هستند. 1. بیشتر برام بگو. در هر گرد همایی اجتماعی مردم دوست دارن حس کنن که شنیده و درک میشن. مشغول شدن به گفتگوهای کوتاه و گذرا به معنی سلطه بر مکالمه نیست، بلکه به معنی ایجاد فضایی است که دیگران بتونن افکار و احساسات خودشون رو بیان کنند. اینجاست که عبارت بیشتر برام بگو وارد عمل میشه. این عبارت مثل یه جادو عمل میکنه، چون علاقه شما رو به قصه فرد مقابل نشون میده. اونا رو تشویق میکنه تا عمیق‌تر بشن و بیشتر درباره تجربه‌های خودشون حرف بزنن و باعث میشه احساس کنن خاص و ارزشمندن. اما به یاد داشته باشید این نباید تظاهر به علاقه باشه. در مورد این عبارت کنجکاوی واقعی کلید اصلی است. وقتی میگی بیشتر برام بگو، باید واقعاً منظورت همین باشه. باید آماده شنیدن باشی و متناسب با اون پاسخ بدی. این عبارت ساده میتونه گفتگوهای کوتاه و ابتدایی رو به مکالمات عالی تبدیل کنه و باعث بشه شما فوری در هر جمعی دوست داشتنی تر بشی. بنابراین دفعه بعد که بین گروهی از افراد بودی این عبارت رو امتحان کن و شاهد جادوی آن باش. 2. دیدگاه تو دوست دارم. هنر گفتگوی کوتاه فقط درباره صحبت کردن نیست، بلکه درباره قدردانی از دیدگاه‌های دیگران هم هست. وقتی به طرف مقابل میگی من دیدگاه تو درباره این موضوع دوست دارم و کاملا با چیزی که قبلا شنیدم متفاوته، معمولا فرد مقابل در برابر چنین جمله‌ای چهرش باز میشه و از اینکه کسی از دیدگاه منحصر به فردش در مورد موضوع قدردانی کرده هیجان زده میشه و بعد از این میتونید گفتگوی پویا و جذابی در مورد جنبه‌های مختلف اون موضوع داشته باشید. این عبارت نه تنها باعث میشه طرف مقابل برای ایده‌هاش احساس ارزشمندی کنه، بلکه زمینه رو برای گفتگویی عمیق‌تر و اساسی‌تر فراهم میکنه. این عبارت یه جور برد حساب میشه. بنابراین یادتون باشه که در مکالمات خودتون دیدگاه‌های متنوع رو تایید و قدردانی کنید و این راه مطمئنی برای اینه که شما در میان دیگران دوست داشتنی تر بشید. 3. قصه تو چیه؟ بیل نای یه بار گفت هر کسی که باهاش روبرو میشی چیزی رو میدونه که تو نمیدونی. با در نظر داشتن این موضوع پرسیدن سوال قصه تو چیه میتونه درایی رو به روی گنجینه‌ای از دانش و تجربه ها باز کنه که شاید هیچ وقت به طور اتفاقی بهش بر نخورده بودی. این عبارت یه جور شروع کننده مکالمه است که از فرد مقابل دعوت میکنه تا بیشتر درباره زندگی، تجربه ها و علایقش حرف بزنه. این سوال از سطح ظاهری چی کار میکنی فراتر میره و به این میپردازه که اونا به عنوان یه فرد چه کسانی هستند. وقتی میپرسی قصه تو چیه، فقط دنبال اطلاعات نیستی، بلکه علاقه واقعی خودتو به مسیر زندگی اونا نشون میدی. این میتونه فوری تو رو دوست داشتنی تر کنه، چون نشون میده که اونا رو فراتر از عنوان شغلی یا جایگاه اجتماعیشون ارزشمند میدونی. پس دفعه بعد که بین یک گروه از افراد بودی، سعی کن ازشون در مورد داستان زندگیشون بپرسی. ممکنه از داستانهای جذاب و ارتباطاتی که برقرار میکنی شگفت زده بشی. 4. جالبه، میشه بیشتر توضیح بدی؟ هیچ چیز به اندازه اینکه کسی بدونه برای شما جالبه بهش حس ارزشمندی نمیده. یه عبارت ساده مانند جالبه، میشه بیشتر توضیح بدی؟ میتونه تفاوت بزرگی رو در مکالمه های شما ایجاد کنه. این عبارت 2 هدف داره. اول نشون میده که شما فعالانه گوش میدید و در گفتگو شرکت دارید. دوم طرف مقابل رو تشویق میکنه تا به جزئیات بیشتری بپردازه و از این طریق تعامل بین شما رو عمیق‌تر میکنه. وقتی افراد
فکرها، احساسات یا تجربه‌های خودشونو با شما در میون میذارن و شما با علاقه واقعی بهشون پاسخ میدین، طبیعتاً احساس قدردانی و درک شدن میکنن. این نه فقط شما رو دوست داشتنی تر میکنه، بلکه یه پیوند اعتماد و احترام بین شما و طرف مقابل ایجاد میکنه. و یادتون باشه در اینجا نکته کلیدی اصالت هست. مردم میتونن تشخیص بدن که آیا شما علاقه ظاهری نشون میدید یا علاقه واقعی. بنابراین از این عبارت زمانی استفاده کنید که واقعاً چیزی رو جذاب و جالب میبینید و میخواید در موردش بیشتر بدونید. 5. تا حالا اینطوری بهش فکر نکرده بودم. در هر گفتگویی نشون دادن باز بودن نسبت به ایده های جدید میتونه فوری شما رو دوست داشتنی تر کنه. یه عبارت عالی که میتونید ازش استفاده کنید اینه که بگید تا حالا اینجوری بهش فکر نکرده بودم. این عبارت نشون میده که شما پذیرنده هستید و ذهن بازی دارید و این پیامو میرسونه که شما برای دیدگاه طرف مقابل ارزش قائلید و مایلید دیدگاه‌های متفاوت از دیدگاه خودتون رو در نظر بگیرید. استفاده از این عبارت به این معنی نیست که شما باید با هر چی گفته میشه موافق باشید، بلکه به این معنیه که این یه روش محترمانه برای تصدیق افکار دیگران و در این حال ایجاد فضایی برای بحث سالمه و در مقیاس بزرگتر این عبارت زمینه رو برای گفتگوهای غنی‌تر فراهم میکنه که فراتر از صحبت‌های معمولی میره و شما رو در هر جمعی به فردی جذابتر و دوست داشتنی‌تر تبدیل میکنه. 6. از صداقت شما قدردانی میکنم یا از اینکه صادق بودی ازت ممنونم. صداقت فضیلتیه که عمیقاً مورد قدردانی قرار میگیره، اما اغلب در گفتگوها نادیده گرفته میشه. وقتی کسی فکرها و احساساتش رو صادقانه با شما در میون میذاره، ابراز قدردانی با یه جمله ساده مثل از اینکه با من صادق بودی ازت ممنونم میتونه دنیایی از تفاوت را ایجاد کند. این عبارت نشون میده که شما برای حقیقت گویی او ارزش قائلید، حتی اگه با نظرتون متفاوت باشه یا اگه شنیدنش دشوار باشه. گفتن این عبارت حس اعتماد و گشودگی را در گفتگو تقویت میکنه و باعث میشه طرف مقابل احساس امنیت و ارزشمندی کنه. به علاوه این کار سابقه‌ای برای صداقت در تعاملات شما ایجاد میکنه و طرف مقابل رو تشویق میکنه که در آینده با شما راحت‌تر حرف بزنه و این میتونه منجر به ارتباطات عمیق‌تری بشه. بنابراین در جمع بعدی از تصدیق و قدردانی از صداقت دیگران دریغ نکنید. این یه ژست کوچیکه اما میتونه شما رو فوری دوست داشتنی تر کنه. 7. میتونم در مورد موضوعی ازت مشورت بگیرم؟ درخواست مشورت کردن میتونه دلهره آور باشه، اما ابزاری قدرتمند در ایجاد ارتباطه. من غالبا متوجه شدم که گفتن میتونم ازت مشورت بگیرم میتونه یه گفتگوی معمولی رو به یه مکالمه معنادار تبدیل کنه. مثلا زمانی که به فکر تغییر شغل بودم، از یکی از دوستان پرسیدم میتونم ازت مشورت بگیرم در مورد اینکه چطور یه تغییر شغلی ایجاد کنم. این درخواست ساده منجر به یه بحث روشنگرانه در مورد غلبه بر ترس‌ها، پذیرش تغییر و دنبال کردن اشتیاق شد. وقتی از کسی مشورت میگیرید باعث میشه که اون بفهمه شما برای نظر و تجربه او ارزش قائل هستید. همچنین باعث میشه او احساس احترام و اعتماد کنه. این یه روش ظریف اما مؤثر برای عمق بخشیدن به ارتباطاتون و دوست داشتنی تر شدن شماست. و یادتون باشه افراد معمولاً دوست دارن بینش‌ها و تجربه‌های خودشونو با دیگران در میون بذارن. بنابراین در صورت نیاز واقعی به مشورت معطل نکنید و درخواست کنید. 8. مطمئن نیستم باهات موافق باشم. برخلاف باور رایج، موافقت با هر چیزی که دیگران میگن لزوماً شما رو دوست داشتنی تر نمی‌کنه. در واقع ابراز یه مخالفت مؤدبانه مثل مطمئن نیستم باهات موافق باشم میتونه گاهی به نفع شما تموم بشه. این عبارت نشون میده که شما فقط منفعلانه اطلاعات رو جذب نمی‌کنید، بلکه فعالانه باهاشون درگیر هستید و نشون میده که شما فکرها و نظرهای خودتون رو دارید و به اندازه کافی برای بیان اونا اعتماد به نفس دارید. البته مهمه که مخالفت خودتون رو محترمانه و سازنده بیان کنید و اطمینان حاصل کنید که قصد شما ایجاد یک گفتگوی معناداره، نه انتقاد یا تحقیر نظر طرف مقابل. بنابراین دفعه بعد که در یک مکالمه با کسی مخالف بودید،
از بیان مخالفتتون خجالت نکشید. ممکنه از اینکه چطور این میتونه منجر به بحث‌های عمیق‌تر بشه و شما رو دوست داشتنی تر کنه شگفت زده بشید. 9. این منو یاد زمانی انداخت که در میون گذاشتن حکایت‌ها و داستان‌های شخصی راهی عالی برای افزودن عمق به هر گفتگویی است. استفاده از عبارت این منو یاد زمانی انداخت که میتونه مخاطب شما رو درگیر کنه و گفتگوی شما رو ملموس‌تر کنه. وقتی تجربه‌های شخصی خودتون رو به اشتراک میذارید، نشون میدید که فردی صریح و صادق هستید. همچنین به دیگران کمک میکنه تا شما رو بهتر درک کنن و حس نزدیکی رو تقویت میکنه. در میون گذاشتن داستان‌هایی از زندگیتون، چه یه اتفاق خنده‌دار باشه، چه یه لحظه الهام بخش باشه یا یه تجربه چالش برانگیز، میتونه گفتگوهای شما رو جذابتر و به یاد موندنی‌تر کنه. فقط به خاطر داشته باشید که هدف در اینجا انحصاری کردن گفتگو نیست، بلکه هدف غنی‌تر کردنه. بنابراین اطمینان حاصل کنید که داستان شما به موضوع مورد بحث مرتبطه و باب گفتگوی بیشتر رو باز میکنه. دفعه بعد که در یک جمع بودید، سعی کنید برخی از داستان‌های شخصی خودتون رو بین صحبت‌ها بگنجونید. خواهید دید که شما رو دوست داشتنی تر میکنه و طعم منحصر به فردی به گفتگوهای شما میبخشه. 10. از این که اینو با من در میون گذاشتید ممنونم. هدف نهایی هر گفتگویی اینه که طرف مقابل احساس کنه شنیده و قدردانی میشه. یکی از قدرتمندترین عبارت‌ها برای دستیابی به این هدف این عبارت ساده است: از این که این موضوع رو با من در میون گذاشتید ممنونم. این عبارت نشون میده که برای حرفهای طرف مقابل ارزش قائلید و قدردانی شما رو از فکرها، احساسات و تجربه‌های اونا نشون میده. وقتی از دیگران برای در میون گذاشتن چیزی تشکر میکنید، این پیام رو منتقل میکنید که سخنان او روی شما تأثیر گذاشته و این باعث میشه که اونا احساس کنن دیده، شنیده و قدردانی میشن و میتونن فوری شما رو دوست داشتنی تر ببینن. به یاد داشته باشید گفتگوی واقعی فقط در مورد صحبت کردن نیست، بلکه در مورد گوش دادن، ابراز قدردانی از تجربه مشترک هم هست. پس فراموش نکنید که تشکر کنید. این یه حرکت کوچیکه که قدرت زیادی داره. سخن آخر، قدرت کلمات. زیبایی زبان در اینه که فراتر از ابزاری برای ارتباطه. زبان پلیست که ما رو به هم متصل میکنه. بوم نقاشیه که فکرهامون رو بر اون نقش میزنیم و آینه است که احساساتمون رو منعکس میکنه. در دنیای گفتگوهای کوتاه، کلمات مناسب میتونن مثل کلیدهایی باشن که درها رو به سوی ارتباطات عمیق‌تر باز میکنن. کلمه‌ها این قدرت رو دارن که یک گفتگوی معمولی رو به یک مکالمه معنادار تبدیل کنن و شما رو فوری در هر جمعی دوست داشتنی تر کنن. مایا آنجلو، شاعر آمریکایی، سروده: مردم فراموش خواهند کرد که شما چه گفتید. مردم فراموش خواهند کرد که شما چه کردید. اما مردم هرگز فراموش نخواهند کرد که شما چه احساسی در آنها بیدار کردید. پس به یاد داشته باشید هر عبارتی که استفاده می کنید این پتانسیل رو داره که باعث بشه کسی احساس دیده شدن، شنیده شدن و قدردانی شدن کنه و این احساسیه که مدتها پس از پایان مکالمه باقی میمونه. دفعه بعد که خودتو در یک جمع دیدی این عبارت رو به یاد داشته باش. اما مهمتر از اون، قدرتی را که کلمات تو دارند به یاد داشته باش. از کلماتت عاقلانه، صادقانه و با مهربانی استفاده کن و یادت نره که نکته مهم ایجاد حس ارزشمندی در دیگران است. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید.